توی این ویدیو تمرین شماره 40، 41 و 42 رو تقدیم حضورتون خواهم کرد. نوت‌های 6 8 هست. میزان 6 8 میزانیه که 6 تا نوت چنگ داخلش وجود داره و اینکه همه چنگ ها هم مساوی و برابر باید زده بشه. هیچ کدوم کمتر یا بیشتر از نوت‌های بغلی نباید بکشیم. با سرعت پایین شروع به نواختن کنین. بعد که تو دست افتاد ذره سرعت رو برین بالاتر. 1 2 3 هر چنگ برابر یک شماره. 4 5 6 1 2 3 4. اهمیتش اینه که همه با هم مساوی زده باشن. 3 4 5 6 سی دو ره سی دو ره دو ره سی دو ره سی سی دو لا سی دو لا سی دو ره. انگشتارم با فاصله میره دو. تکرار میره دو ره دو سی دو سی دو ره دو ره سی لا سی لا. کمی تندتر. 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 5 6 دو ره سی دو ره سی. تمرین شماره 41 ترکیب دولاچنگ و چنگ. دو تا نوت اول دولاچنگ، دو تا نوت بعدی چنگ. دو تا نوت اولی رو سریع میزنیم. لا سی دو دو سی دو سی سی. دو تا اول سریع، دو تا کند. هر دو تا دولاچنگ برابر یه دونه چنگه، یعنی دوتاش میشه توی یه شماره. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ره دو سی دو ره دو سی لا سی دو سی لا. می فا دیز داریم. می فا سل سل فا سل فا می فا سل لا. 4 گذاشته لا لا سل فا سل می فا ره می فا سل. 42 دو تا نوت سریعمون افتاده روی شماره وسط، یعنی شماره 2 اولی کشیده، دو تا نوت سریع، سومی دوباره کشیده. ره ره می فا فا سل فا می ره ره می فا. اولی کشیده، دو تا سریع کشیده. 1 2 3 4 5 6 فا فا سل لا. چهارم سل سل لا رو صفر گذاشته، میایم پایین. سل سل لا سی لا لا سی دو ره می ره دو دو ره دو سی دو دو سی دو سی لا سی دو ره. 6 شماره به این تعلق میگیره. سفید نقطه دار. 1 3 4 5 6. با سرعت پایین شروع نواختن کنین. مترونوم بذارین اگر که دارین، باهاش کار کردین. بعد که تو دست جا افتاد، تو ذهن جا افتاد، ذره سرعت رو ببرین بالاتر.